دو انگیزه دارد. یکمش همایش به خاطر به نام وحدت ملی یکی طبق وی به امضا رسیدن سازشنامه صلح در سال 97 نام گرفت، به خاطر آن است. و دوم بسیار مردم ها انتظار آن را دارند که در این همایش گروه های مختلف شاید در موضوع ائتلاف مخالفین یگان تصمیم گیری کنند. به همین خاطر یعنی انگیزه یکمی که گفتم به خاطر وحدت ملی، بنده چند روز پیش در یک مصاحبه هم گفته بودم که من این رو نه همچون شرطنامه صلح می حسابم، بلکه یک شرطنامه تسلیم اپوزیسیون در مقابل حکومت تاجیکستان می دانم و در این موقع هم میمونم. و این جشن برای من جشن در طول همین 10-11 سال برای من جشن نبود. یعنی این وحدتی که با تنتنه قید میکنن از ابتدا معلوم بود که نه، این یک صحنه علاوگی برای همین رژیم است که خود را در اینجا ترغیب بیشتر کند از خود و از رهبرش و از تموم. اگر مرا فرض کردیم شخصا مرا نه همچون عضو یگان انجمن یا یگان چیز، اگر شخصا مرا فرق نیست کدام سازمان بر روز وحدت ملی گفته همین خیلی تکلیف نامه پیشنهاد کند که مرا دعوت میکند، من البته خودداری میکنم، چون این برای من جشن نیست. و در مورد دیگر اون چیزی که درباره ائتلاف میگن، این نه این برای رکلام نیست. البته کار رفته ایستاده است، البته مردم زیاد نیروها هستند که در این مورد گفت و شنید دارند، ما هم از جمله هستیم. و البته ائتلاف شده نیست و می شود، لیکن اون رو با این معرکه ربط دادن. خب رسانه ها برای خود موضوع میکوبند شاید و به این ربط داده باشد، لیکن این نشست صرف به خاطر امضای سازشنامه صلح و وحدت ملی است و یک جانبی که اون رو امضا کرده است و از اون در کنار مونده است میخواهد اون رو قید کند. و من نه تبریک رو قبول میکنم، نه یگان کس تبریک به این صحنه میکنم، لیکن باشد کسی باید قید کند، مشکل ندارد. این انتظارها غیر واقعی نیستند. واقعا در هر نشستی که فرق نیست در چگونه نشست است، نیروی مختلف یا شخصان مختلف حتی تجمع می شوند. البته در این مورد یک میز گرد برگزار می گردد، رد و بدل می شود، در موضوعهای گوناگون صحبت می شود و حتما فرق نیست. ما در داخل هم که بودیم هممون، چی نهضت اسلام اون دوره هایی که نهضت اسلام هنوز قانونی در داخل بود، چی دیگر حزب ها، در همه نشست ها همین موضوع ائتلاف پیدا می شد یگان. یعنی این باید یک امر طبیعی برای همگان باشد. یعنی 4-5 نفر آدمی که تاجیکی که خود رو سیاستمدار می شناسند و گروه ها از عقبشون تعداد معین گروه های ایستادن، البته باید صحبت کنند، البته باید در گرد ائتلاف باشد یا چیزی نباشد صحبت کنند،
خب اولا به فکرم سال 2017 بود یا 2016 نشست دورتموند بود. بنده هم هنوز در داخل جمهوری تاجیکستان بودم و خیلی امیدوار بودم که این یک ائتلاف نیروهای مخالفین می شود، ولی متاسفانه از نگاه من شخصا، از نگاه من جو طلبی شخصی یعنی منفعت های انفرادی اجازه ندادن که این ائتلاف شکل بگیرد و بنده هنوزم با امید اون هستم که چنین یک ائتلاف امکان پذیر است و خودم آماده هستم با تمام نیروهایی که میخواهند در تاجیکستان انتقال قدرت بدون خشونت صورت بگیرد. با همین یک جمله من آمادم با کدام نیروی نباشد ائتلاف کنم. یعنی همین یک جمله نیت این ائتلاف به دست آوردن شرایطی که انتقال قدرت بدون خشونت در تاجیکستان صورت بگیرد. و من دیده استودم که هستند همین خیلی گروه هایی که همین اندیشه رو دارند. بار دیگر تکرار میکنم که من شخصا همچون یک فرد و مطمئنم که انجمن آزاداندیشان تاجیک نیز آماده هستیم که با کدام گروه نباشد در همین ائتلاف امضا گذاریم و این ائتلاف باید شود. شاید تعداد معینی به اون نپیوندد، شاید تعداد کم باشد، فرق نیست، لیکن خیلی پیشتر باید این صورت میگرفت. خیلی دیر شده ایستاده است هم، لیکن ائتلاف باید شود. البته شاید همین شرط گذاری ها بودند که تا همین روز ائتلاف صورت نگرفت. خودم یک شرط دارم برای تمام گروه ها و من حتی میتوانم از نام انجمن همین گپک بگویم که ما یگانه شرط داریم. همون شرطی که حاضر پیشتر و یک گفتم، یعنی انتقال قدرت در تاجیکستان به طور مصالحت آمیز و به طور قانونی از روی کانستیتوسیون موجوده تاجیکستان باید صورت بگیرد و هر گروهی که فقط همین یک بند رو آماده است در گرد همین یک بند گفته قدم ائتلاف کند، یعنی دیگر اختیارشون، لیکن همین یک بندی که در گرد همه منجا مویم ما با این ائتلاف آماده ایم و البته میکنیم این ائتلاف را.